سلام دوستان، توی این نماوا میخوایم به نصب و بررسی توزیع EndeavourOS بپردازیم. این توزیع شروع توسعهش از کشور هلند بوده، بر پایه آرچه و از معماری x86-64 هم پشتیبانی میکنه. از طرفی به همراه میزه کارهای خیلی زیادی میتونیم نصبش بکنیم. پس بیایید بدون معطلی بریم سراغ نصب این توزیع. خب اینجا طبق معمول ما میایم یه ماشین مجازی شروع میکنیم بسازیم. اینجا من ایزوی EndeavourOS رو انتخاب میکنم. توی این مرحله از اونجایی که EndeavourOS بر پایه آرچ هستش ما هم اینجا باید اصولا آرچ رو انتخاب بکنیم که از اونجایی که متاسفانه آرچ رو نداره ما این گزینه رو انتخاب میکنیم. توی این مرحله هم به این صورت اسمش رو میتونیم قرار بدیم و اینجا هم یه فضایی میتونیم بهش اختصاص بدیم که ترجیحاً 20 گیگ اختصاص میدیم و اینجا هم میایم مقدار رم بیشتر و همچنین تعداد پردازنده های بیشتر بهش اختصاص میدیم. خب حالا ماشین مجازی ما ساخته شده، به این صورت روشنش میکنیم و تمام صفحهش هم میکنیم. خب اینجا همین دیفالت خودش رو انتخاب میکنیم. خب الان ما EndeavourOS رو با میزه کار KDE و در حالت لایو داریم. اینجا استارت اینستالر رو میزنیم تا نصب کنندش بیاد بالا و نصبش بکنیم. خب اینجا برای نصب دو حالت برخط و برون خط داره که توی حالت برخط به ما اجازه میده که میزه کار مد نظر خودمون رو انتخاب بکنیم، ولی توی حالت برون خط با استفاده از همین میزه کار KDE نصب انجام میشه. من خیلی تمایلی ندارم که میزه کار رو تغییر بدم، همین KDE به نظرم واسه EndeavourOS مناسب باشه، ولی با این حال بازم برخط رو انتخاب میکنم که اگه بروزرسانی وجود داشت بروزرسانی‌هاش رو دیگه موقع نصب انجام بده خودش. خب اینجا خودش زبان فارسی رو برای ما انتخاب کرد و مثل اینکه پشتیبانی نسبتا خوبی از فارسی داره. البته همه بخش ها رو ترجمه نکردن ولی پشتیبانیش همچین بدم نیست و از اونجایی که ما قبلا KDE رو با زبان انگلیسی امتحان کردیم به نظرم اجازه بدیم که این بار هم با زبان فارسی داشته باشیمش تا ببینیم به چه شکله. خب من اینجا بعدی رو میزنم، اینجا ایران رو انتخاب میکنم، در واقع اگه بله این بخش میشه. بعدی رو میزنم، اینجا هم باز بعدی رو میزنم و اینجا خودمون میتونیم میزه کارمون رو انتخاب بکنیم که همین پلاسما KDE میذاریم باش و بعدی رو میزنیم. اینجا هم ویرایشی نیاز نیست انجام بدیم و بعدی رو میزنیم و اینجا هم گرچه نیازی به گراب نداریم ولی خب نصبش ضرری هم نداره واسه همین میذاریم روشن باشه و بعدی رو میزنیم و اینجا گزینه پاک کردن دیسک رو انتخاب میکنیم و بعدی رو میزنیم. حالا اینجا از ما نام میخواد که ما یوزر رو در واقع انتخاب میکنیم به این شکل و یک گذرواژه ساده‌ای هم وارد میکنیم و اینجا بعدی رو میزنیم و در نهایت با زدن روی گزینه نصب عملیات نصب رو آغاز میکنیم. ضمن اینکه با زدن روی این گزینه میتونیم جزئیات بیشتری هم از مراحل نصب ببینیم. خب دوستان گویا نصب کننده برخطش مشکل داره، واسه همین ما اینو لغو میکنیم و دوباره نصب کنندش رو باز میکنیم و این بار اینجا گزینه برون خط رو انتخاب میکنیم. خب حالا نصب کنندش دوباره برای ما باز شد، اینجا بعدی رو میزنیم
و خودش ایران رو انتخاب کرده. باز هم بعدی رو میزنیم و باز هم بعدی و باز هم بعدی. ما این گزینه دستیش رو میزنیم و اینجا این گزینه رو حذف و بعد از اینکه تبدیل به یه فضای آزاد میشه ایجادش میکنیم. من این نقطه اتصال ریشه رو بهش اختصاص میدم و حالا بعدی رو میتونیم بزنیم. اینم قبول میکنیم و یه نامی هم مینویسیم برای نمونه، یوزر، به این شکل و اینجا یک گذرواژه ساده وارد میکنیم و این گزینه رو هم تیک میزنیم و بعدی رو میزنیم و حالا با استفاده از این گزینه نصب رو شروع میکنیم. با استفاده از این گزینه هم که میتونیم جزئیات بیشتری از مراحل نصب رو ببینیم. خب گویا خطا داد، ما میتونیم خطاش رو مطالعه بکنیم. خب گویا توضیح کلن باگ خورده به اصطلاح و واسه همین ما میایم این بار به این شکل این ماشین مجازی خودمون رو ریستارت میکنیم تا Endeavour OS دوباره توی حالت لایو برای ما بالا بیاد. حالا اینجا دوباره دیفالت رو انتخاب میکنیم. خب ما اینجا دوباره نصب کنندش رو باز میکنیم و حالت برون خط رو انتخاب میکنیم. خب حالا اینجا دوباره بعدی رو میزنیم. باز هم خب البته اول ایران رو انتخاب میکنیم به این شکل و دوباره بعدی رو میزنیم به این شکل، بازم بعدی و توی این بخش هم بعدی رو میزنیم و خب اینجا دوباره پاک کردن دیسک رو انتخاب میکنیم. شاید این بار مشکل برطرف بشه و به این شکل حالا اینو میتونیم بزنیم روی BTRFS و بعدی رو بزنیم و باز هم نام وارد میکنیم به این شکل و یه گذرواژه ساده رو هم دوباره به این شکل وارد میکنیم و بعدی رو میزنیم. حالا اینجا دوباره عملیات نصب رو شروع میکنیم تا ببینیم بالاخره نصب انجام میشه یا نه. با استفاده از این گزینه هم میتونیم جزئیات بیشتری رو ببینیم. خب گویا نصب کنندش کلا مشکل داره. به هر حال من اینو کمینه میکنم و اینجا خودمون یه بررسی حالا اگه بتونیم روی توضیح انجام میدیم تا بخواد نصب بشه. شاید هم احتمالا اصلا نصب نشه ولی به هر حال ما بررسی خودمون رو انجام میدیم. اینجا محیطش که خب KDE و ما اینجا ترمینالش رو باز میکنیم که البته کنسول نام داره و یه چیزی یه دستوری مثل نوفش رو میزنیم. خب گویا نوفش رو نداره. من یه ls میگیرم، خب کلیرش میکنم و اینجا میایم این دستور نوفش رو با همدیگه نصب میکنیم. خب از اونجایی که بر پایه آرچ هستش ما از پکمن باید استفاده بکنیم به این صورت -s و نوفچ. خب اینجا یس رو میزنیم و منتظر میمونیم تا نصب بشه. تمام صفحهش هم اگر بکنیم فکر میکنم که بهتر باشه. به این صورت خورده درشترش هم میتونیم بکنیم متنش رو. خب گویا نصب شد. دوباره کلیر رو میزنیم و نوفچ رو اجرا میکنیم و بله برای ما نوفچ اجرا میشه و مشخصات ماشین مجازیمون رو ما میتونیم ببینیم. خب این از ترمینالش. یه چند تا برنامه پیش‌فرضم خب خودش داره، ما میتونیم یه نگاهی بهش بندازیم مثل فایرفاکس یا دولفین که در واقع واسه یه کاوش توی پوشه ها و پرونده هاست، فایل منیجره و خب این مال KDE ربطی به خود توزیع نداره و عملا خود توزیع چیز خاصی برای ارائه نداره و یه دونه نصب کنندش میشه گفت که مال خودشه تقریبا که
اونم میبینیم مشکل داره و نصب رو انجام نمیده، چه به صورت برخط چه به صورت برون خط. الان هر چقدرم اینجا منتظر بمونیم من بعید میدونم نصب انجام بشه، چون که توی یه حلقه گویا گیر کرده و روی همین 12% مونده و خواهد مونده احتمالاً و نصب کنندش کاملا مشکل داره. کلا این توزیع هایی که بر پایه آرچ هستن معمولا مشکل دارن و به هر حال توزیع عملا توزیع جالبی نبود. حالا شما هم خوشحال میشم اگه نظرتون رو توی بخش نظرات به اشتراک بذارید با ما، ولی من اصلا ازش راضی نبودم چون حتی نصبش هم نتونستیم بکنیم. ولی حالا باز به هر حال ما یه مقدار دیگه اینجا منتظر میمونیم تا ببینیم چی میشه در نهایت. شاید نصب شد. خب گویا دیر و زود داره ولی سوخت و سوز نداره و با اینکه خیلی طول کشیده ولی نصب داره واقعا پیش میره و این که میگن گر صبر کنی ز گور حلوا سازی حرف ارزشمندیه. خب نصب انجام شد و به پایان رسید با موفقیت. اینجا این راه اندازی دوباره رو روشن میکنیم و انجام شد رو میزنیم. خب الان گراب خودش رو میاره بالا. از اینجا ما Endeavour OS رو انتخاب میکنیم تا بیاد بالا. خب الان ما Endeavour OS رو داریم، محیطش هم از راست به چپ شده به جای چپ به راست، به خاطر اینکه زبانش رو فارسی انتخاب کردیم و به این صورت نصبش هم با موفقیت انجام شد خوشبختانه. ولی خب ما توی همون مراحل نصب متوجه ناپایداری این توزیع شدیم و من همچنان از این توزیع ناراضیم و به نظر شخصی خودم خیلی توزیع خوبی نیست. حالا همونطور که پیشتر هم عرض کرده بودم شما هم میتونید نظر خودتون درباره این توزیع رو توی بخش نظرات با ما به اشتراک بذارید، ولی من که اصلا نظر خوبی نسبت به این توزیع ندارم. حالا به هر حال به این شکل میتونیم به بخش‌های مختلف توزیع هم یک سری بزنیم. خیلی هم کند توزیع ولی به هر حال میشه کار کرد و اینجوری همونطور که میبینید ترجمه نسبتا خوبی داره واقعا و جالب و زیباست. خب خیلی خیلی ممنونم که توی این نماوا هم همراه من بودید. اگه نماوا به نظرتون از کیفیت مطلوبی برخوردار بود خواهشمندم که بپسندیدش و توی کانال هم اگه دوست داشتید میتونید مشترک بشید تا نماواهای بعدی من رو از دست ندید. تا نماواهای بعدی خدایا رو نگهدارتون.